سلام به شما، روزتون بخیر. امروز میخوایم با همدیگه کش پارچه‌ای بدوزیم. اگر این ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم که لایک کنید، کامنت بذارید و به دیگران هم معرفیش کنید. بریم دست به کار بشیم. پارچمون رو باز میکنیم، به اندازه 15 در 40 سانت یک مستطیل رو علامت میزنیم و اون رو میبریم. برای این کار میتونیم از یه پارچه نرم و لطیف یا جنس مخمل استفاده کنیم که برای کش خیلی مناسبه. پارچمون رو از عرض تا میکنیم، روی پارچه داخل تا بیفته. حالا طول پارچه رو میدوزیم، فقط از سر و ته کارد حدود 2 سانت رو نمیدوزیم. یه سنجاق قفلی رو به سر پارچه میزنیم، اون رو از داخل دوخت رد میکنیم تا پشت رو بشه به طور کامل. حالا کشمون رو به اندازه دلخواه میبریم، سر اون رو هم سنجاق قفلی میزنیم و از داخل پارچه رد میکنیم. اون یکی سر دیگه‌ش رو با دست نگه دارید که در نره. حالا سر و ته کش رو میتونیم به هم گره بزنیم و یا بدوزیم. عرض دو طرف مستطیلمون رو از سمت اصلی پارچه روی هم میذاریم و با چرخ یا دست میدوزیمش. برش میگردونیم و تو اون فاصله خالی پارچه ها رو به داخل تا میزنیم کاملا، روی هم میذاریم و با نخ میدوزیم. حالا با نخ همرنگ، من اینجا با رنگ دیگه دوختم که شما کامل متوجه بشید. کشمو یا اسکرانچی های ما آماده. امیدوارم شما هم بدوزید، لذت ببرید و عکسش هم برای ما بفرستید.